بمب هایی که بالای هیروشیما و ناگاساکی پرتاب شده بود قدرت تخریب آن برابر با 15 کیلوتن TNT بود. رادیواکتیو را که این انفجار در فضا پخش کرده بود 400 برابر کمتر از این حادثه است که حال شما در آنجا گنبد بزرگ را می‌بینید. 354 فیت ارتفاع و 840 فیت گسترده، این گنبد بالای حادثه پرده انداخته است که حتی بزرگترین دشمن امریکا شوروی سابق را به نابودی کشاند. این حادثه به نام فاجعه هسته‌ای چرنوبیل یاد می شود که فقط با یک اشتباه کوچک برابر با 225 کیلو TNT انفجار رخ داد. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. اگر تازه به کانال ما پیوستید، کانال ما را سابسکرایب کرده و تا آخر ویدیو بیننده ما باشید. دوستان، نیروگاه هسته‌ای چرنوبیل از پایتخت اوکراین کیف 100 کیلومتر دور در شهر پریپیات ساخته شده بود که امروزه به یک ویرانی مطلق تبدیل شده است. در آن زمان اوکراین هم عضو اتحاد شوروی سابق بود و قسمی که میدانید دوران جنگ سرد بود و شوروی به ساخت نیروگاه‌های هسته‌ای زیاد پرداخته بود که یکی از آنها چرنوبیل نام داشت. این نیروگاه شامل 4 راکتور بود که نام‌های 1، 2، 3، 4 را بالای آنها گذاشته بودند. این نمبر 4 را در اخیر ساختند که امروزه بالای همین جا این گنبدی بزرگ را می‌بینیم. این 4 راکتورها هر کدام قابلیت تولید 1000 مگاوات برق را داشت که در آن زمان تقاضای برق نصف جمعیت شوروی را تامین می‌کرد. اگر به صورت عام فهم طرز کارکرد این راکتورها را بگوییم چنین است: در این راکتورها توسط واکنش هسته‌ای آب گرم می‌شد. بعداً این آب به بخار تبدیل شده و توسط یک سیستم به توربین می‌رسید و توربین را به حرکت می‌آورد و به اثر چرخش توربین‌ها برق تولید می‌شد. لیکن واکنش هسته‌ای یک واکنش زنجیروی است که اگر یک بار شروع شد کنترل کردن آن مشکل می‌شد. به همین خاطر در هر راکتور 211 میله کنترل را نصب می‌کردند. این میله های کنترل از مواد ساخته شده است که در زمان واکنش هسته‌ای نیوترون های آزاد شده را جذب می‌کند. به خاطر که همین نیوترون ها با یورانیم یکجا شده واکنش هسته‌ای را به وجود می‌آورد. زمانی که نیوترون ها به جای چسبیدن با یورانیم به میله کنترل می‌چسبند، واکنش هسته‌ای آرام می‌شود. در چرنوبیل این میله های کنترل از بورون کارباید ساخته شده بود، در حالی که نوک‌هایشان از گرافایت ساخته شده. به یاد داشته باشید که این پروسه 24 ساعت 7 روز در هفته جریان داشت که در بین راکتورها 1600 درجه سلسیوس گرمایش تولید می‌کرد. این قدر گرمایش صرف 30% گرمایش سطح خورشید است و به همین خاطر سرد نگه داشتن این راکتورها نیز ضروری بود. به همین خاطر در بین راکتورها پایپ‌های آب موجود بود که توسط پمپ‌ها این آب همیشه در جریان می بود. درست مثل این که برای سرد نگه داشتن انجن موتور از کولین استفاده می شود. ساختار چرنوبیل خیلی منحصر بود. در داستان موتور اگر موتور خاموش شود سیستم سرد نگه داشتن نیز خاموش می شود. اما در واکنش هسته‌ای نباید برای 1 ثانیه هم خاموش شوند، حتی اگر تمام واکنش هسته‌ای بند هم شود. بعد از خاموش شدن سیستم واکنش هسته‌ای این راکتورها با مدت زیاد گرمایش تولید می‌کردند که به همین خاطر پمپ‌ها باید آب را هر ثانیه برساند. برای این پمپ‌ها نیز انرژی ضرورت بود که توسط توربین‌های خود این دستگاه تامین می‌شد و در صورت کدام خطای برقی یک ژنراتور دیزلی برای تامین برق پمپ‌ها موجود بود. اما مشکل این بود تا زمانی که با ژنراتور وصل می‌شد به مدت 60 ثانیه باید پمپ‌ها خاموش می‌بودند. اما انجینران میگفتند در این مدت نیز این پمپ‌ها باید خاموش نباشند. به همین خاطر در آن یک سیستم محافظ نصب کردند. این سیستم قسم کار میکرد زمانی که راکتورها توقف میکنند تولید برق را فوراً متوقف نمیکند، بلکه آهسته آهسته از 1000 مگاوات کم شده میرود. پس در همین زمان از این انرژی باقی مانده با مدت 60 ثانیه پمپ‌ها را فعال نگه می‌داشتند که بعد از 60 ثانیه ژنراتور جاگزین شروع به کار می‌کرد. این سیستم را نصب کرده بودند اما تا هنوز امتحان نشده بود به خاطر که یک پروسه مقایسه‌ای جداگانه بود. این عملی آزمایشی فقط بالای راکتور 4 انجام نشده بود. بالای راکتورهای دیگر این تست به موفقیت انجامیده بود. در شام 25 اپریل 1986 بالای راکتور 4 آمادگی این عملی آزمایشی گرفته می شد. این آزمایش تحت نظر معاون رئیس
انجینر آناتولی دیاتلوف باید صورت می گرفت. در 2 آزمایش اولیه بالای راکتور 4 نتیجه به دست نیامد و گفته می شد که معاون رئیس می خواست به هر قیمت امشب این آزمایش را انجام دهد. بر اساس کتاب قوانین این آزمایش باید زمان صورت بگیرد که راکتورها 700 مگاوات برق بدهد که به صورت نرمال این راکتورها 1000 مگاوات برق می دادند. معاون رئیس برای کند ساختن راکتورها دستور انداختن میله های کنترل را داد که واکنش هسته‌ای رو به آهستگی شد. تا این حال همه چیز نرمال پیش می رفت. اما یک باره شاید به خاطر این که میله های کنترل را کم زیادتر داخل برده بودند، به همین خاطر قدرت تولید برق از 1000 مستقیما به 30 مگاوات افت کرد. برای کنترل این وضعیت کم میله های کنترل را بالا کشیدند که تولید برق از 30 به 200 مگاوات رسید و برای کنترل این وضعیت از 211 میله کنترل فقط 8 دانه آن داخل موجود بودند که این نقض قوانین و مقررات نیروگاه بود. بر اساس کتاب قوانین در بین راکتورها کمتر از 15 میله کنترل نباید باشد. به خاطر همین قانون شکنی تولید برق از کنترل خارج شد. از 1000 به چندین هزار مگاوات رسید که سرعت فشار آب نیز زیاد شده بود که به سر نگه داشتن سیستم کمک میکرد. تمام این اتاق کنترل به لرزش در آمده بود و بر اثر آن خوف در چهره های همه انجینرها دیده میشد. کنترل این وضعیت فقط یک راه داشت که باید دکمه خاموش اضطراری را بزنند که بر اساس آن تمام میله ها به داخل راکتورها رفته واکنش هسته‌ای را متوقف میکنند و انجینرها نیز همین کار را کردند. زمانی که آنها این دکمه را فشار دادند و تمام میله ها به داخل راکتور رفت، یک انفجار بزرگ رخ داد که راکتور را از بین برد. سایزموگرام شدت این انفجار را به 225 TNT ثبت کرد. برای مقایسه باید گفت بمب هسته‌ای که بالای هیروشیما پرتاب شده بود، یعنی لیتل بای، گازهای خطرناک را که در هوا پخش کرده بود از او کرده 400 برابر زیاد گاز مضر را این انفجار آزاد کرده بود. در این وقت تاریخ 26 اپریل سال 1986 ساعت 1:26 شب بود. یک سوال شاید در ذهن شما باشد که میله های کنترل برای مهار کردن واکنش هسته‌ای انداخته شده بودند، اما او چرا برعکس عمل کرد؟ در اصل باید گفت این انفجار از گرافایت موجود در نوک این میله کنترل به وجود آمده بود. قسمی که در اول ویدیو گفتیم این میله کنترل از بورون کارباید و نوکش از گرافایت ساخته شده بود. بورون کارباید این واکنش را کم ساخته می تواند، اما گرافایت منجر به شدت این واکنش می شود. قبل از این که دکمه اضطراری را فشار بدهند، واکنش هسته‌ای به اوج خود رسیده بود و زمانی که دکمه را فشار دادند و این میله های کنترل با نوک های گرافایتی به داخل راکتور رفتند، راکتور مقاومت کردن نتوانست و منفجر شد. 2 انجینر در همانجا کشته شدند و 2 انجینر دیگر کاملا سوختند. بر اثر این انفجار در راکتور 4 آتش بلند شده بود. در اوایل یک آتش ساده به نظر می رسید، چون هیچ کس نمی دانست که بر اثر این انفجار 5% مواد رادیواکتیو در فضا پخش شده بود. آتش نشانان به موقع رسیدند و کوشش کردند این آتش را خاموش کنند، اما این آتش خاموش شدنی نبود، چون این آتش گرافایتی بود و خاموش کردن آن کار آسان نیست. بعد از این حادثه تمام شهر پریپیات را در یک شب تخلیه کردند که در آن زمان تقریبا 50,000 نفر جمعیت داشت. اتحاد شوروی حالت اضطراری اعلان کرد و چند صد بس را صرف برای انتقال مردم این شهر به شهر سلاوتیچ موظف ساخت. طرف دیگر در چرنوبیل به مدت 10 روز آینده کوشش خاموش کردن آتش جریان داشت. توسط هلیکوپتر به اندازه 5000 تن مواد که برای مهارسازی آتش کمک میکند پرتاب شد. بعد از مدت 10 روز این آتش به پایان رسید، اما به مدت چندین روز آینده گازهای مسلسل رادیواکتیو در فضا پیچیده شده بود. آتش نشانانی که در این خاموش کردن آتش نقش داشتند، بعضی آنها مریض شدند و در روزها و ماههای آینده از بین رفتند. در اول اتحاد شوروی میخواست این خبر را پنهان کند، چون دوران جنگ سرد بود و یک برداشت غلط از شوروی به وجود می آورد. اما این راز زیاد پنهان نماند. 36 سال بعد از انفجار در تاریخ 28 اپریل دستگاه هواشناسی سویدن متوجه شد که تشعشع در فضا متواتر زیاد شده می رود و این تشعشعات از طرف اوکراین می آید و بالاخره اتحاد شوروی مجبور شد این مسئله را در پیشروی همه دنیا قرار دهد.
بعد از خاموش کردن آتش در راکتور 4 چرنوبیل خطر کاملا از بین نرفته بود، زیرا این راکتور یک ذخیره بزرگ آب موجود بود که مقدار زیاد مواد رادیواکتیو در آن رفته بود. اگر به موقع این دریاچه را خالی نکنند، بخار آن گازهای زیاد را در هوا پخش خواهد کرد. برای خالی کردن آن یک طریقه بود که یک نفر باید به داخل آن برود و شیر تخلیه آن را باز کند. اما به داخل این آب آلوده و رادیواکتیو رفتن به مثل با آغوش کشیدن مرگ بود. برای این کار هیچ کس حاضر نمی شد. بالاخره برای این کار 3 ابرقهرمان پیدا شدند: انجینر مکانیکی الکسی آنانینکو، انجینر ارشد والیری بیسپلوف و سرپرست شیف بوریس برانوف. اینها جان خود را به خطر انداخته و تصمیم به نجات دیگران کردند. هر 3 اینها داخل آن حوض رفته شیر تخلیه را باز کردند و آب را خالی کرده واکنش را متوقف کردند. به این کار 3 نفر بعضی ها عملیات خودکشی می گفتند، اما خوشبختانه هر 3 آنها صحیح و سالم برآمدند. اما تا این دم خیلی ضرر زیاد رسیده بود. بعد از انفجار مواد کیمیایی چون آیودین 131 و دیگر مواد خطرناک در فضا پخش شده بود که چندین هزار نفر به سرطان تایروید مبتلا شدند و چندین هزار نفر به همین خاطر از بین رفتند. زیادتر این مردم یا شامل اعضای فامیل و نزدیکان آتش نشانها بودند و یا هم شامل افرادی که در عملیات پاککاری نقش داشتند. به همراه این در تمام اروپا این مواد رادیواکتیو تخریب انجام داد. در جنگلاتی که این مواد رادیواکتیو افتاده بود از سبز به سرخ تبدیل شده بودند. بر اثر بارش این مواد بالای علفها نیز افتاده بود و جانورانی که از آن علفها خورده بودند نیز تلف شدند. بعد از گذشت 4 ماه اول 31 نفر کشته شدند، اما بر اثر پخش این تشعشعات در هوا در ظرف چندین سال آینده جان زیادتر از 4000 نفر را گرفت. این رقم فقط یک رقم تخمینی است. در اصل چندین هزار نفر کشته شده باشد، هیچ کس نمیداند. امروزه مردم نمیتوانند به نزدیکی چرنوبیل بروند، چون بعد از گذشت زیادتر از 38 سال تشعشعات هنوز در حال پخش است. گفته می شود این خرابی ها تا 400 سال آینده در این منطقه و اطراف آن ادامه خواهد داشت. برای جلوگیری از پخش این مواد در هوا، دولت بالای این موقعیت یک گنبدی بزرگ را ساخته است که برای دولت 3 میلیارد دلار هزینه برداشته است و تا 100 سال از انتشار تشعشعات در فضا جلوگیری خواهد کرد. امیدوار هستیم این ویدیو را نیز مثل ویدیوهای دیگر لایک کنید و چینل ما را سابسکرایب کنید.